شما نگران میشوید. اینطور نیست که شما برای شخص دیگری نگران هستید. شما واقعا برای کسی نیست. انسان اول از همه نگران خودش است. آن مرد چه اتفاقی برای من خواهد افتاد؟ بعد از 3 ماه چه اتفاقی خواهد افتاد که حقیقت دارد؟ اول از همه، یک مرد طبیعی است که مردی را میشناسید. برای خود نگران میشود. من در واقع فکر میکنم که اگر این موضوع برای 6 ماه ادامه پیدا کند، یا بیشتر از آن طول میکشد، یا اگر 4 ماه طول بکشد، هر طور شده شما با این حال شما در زندگی خود مستقل هستید. حتی اگر همه چیز خوب پیش برود. کار شما و شما، بیرون رفتن شما و همه چیز، بنابراین این مشکل میتواند برای خودت نگران میشی. اما در کنار من میدانید چه چیزی باشد، مانند اقوام من یا افرادی که میشناسم یا افرادی که زیر نظر من کار میکنند، من نیز شروع به فکر کردن در مورد آنها، آن مرد چه اتفاقی برایشان میافتد.